بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یکی از گناهان کبیره این فرار کردن از میدان جنگ می باشد. وقتی که صف مسلمانان با صف دشمنان اسلام، مشرکین، کافران روبرو می شود، وقتی که مجاهدین، جنگاوران از این جنگ می گریزند، این یکی از گناهان کبیره می باشد که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند: اجتنبوا سبع موبقات، از 7 گناهی بزرگی هلاک کننده شما دوری بجویید که یکی از آنها و تولی یوم الزحف، روی گرداندن، گریختن در روزی میدانی که صف مسلمانان با مشرکین روبرو می شود. در این وقتی که مسلمان بگریزد، گناهی کبیره می باشد، زیرا این فرار کردن ضررش نه فقط برای خودش می رسد، بلکه برای مسلمانان، برای دولت مسلمانان ضرر می رسد که دشمنان اسلام سرزمین مسلمانان را می گیرند و آنها را تار و مار می کنند و به اسارت می گیرند و اسلام را از بین می برند. برای همین این گریختن، فرار کردن از جهاد، وقتی که جنگ می تثبت در این فرار بکند، به گناه کبیره مرتکب می شود. در آیت آمده است که الله گفته است: ای کسانی که ایمان آورده اید، وقتی که شما با مشرکان، با دشمنان روبرو شدید در جنگ، شما استوار بایستید. الله میگوید که و من یولیهم یومئذ دبره الا متحرفا لقتال او متحیزا الى فئة فقد باء بغضب من الله و مأواه جهنم و بئس المصیر. الله میگوید که در وقتی که میدان جنگ مسلمانان بگریزد، او مگرم که در 2 حالت، در حالتی که وقتی که مسلمان با مشرکان روبرو می شود، برای فریب دادن از مشرکان بگریزد تا که مکر بکند و او را به قتل برساند، یا به جای بلندی براید، یا که به لشکر مسلمانان پیوست شود و او را مشرکان را فریب بدهد، در این وقت ممکن است. اما مجرد فرار کردن از ترس، این از یکی از گناهان کبیره می باشد. الله میگوید که فقط باء بغضب من الله، او وقتی که میگریزد غضب الله رو دچار می شود و جایگاهش جهنم و چی بسا جای بد می باشد. آن کسانی که دولت‌های سرزمین خود را مانده ترک کرده میگریزند از مردها، در حقیقت آنها به گناه کبیره مرتکب شدند. امروز بسیاری از سرزمین‌های مسلمان نشین را کافران، مشرکان میگیرند و در حالی که اینها میتوانند، اما به خاطر 2 روزه حیات در دیگر جا حیات به سر میبرند و از دیارشان غافل هستند، که آن زنها و شخصای ضعیفان را به اسارت گرفتند. نباید مسلمان، مردها، جوانها دیار خود را ترک بکنند، بلکه ترک کردند و دوباره به دیار خود را گرفتن آماده شوند. و در ابتدای اسلام الله من کرده بود که باید 1 نفر مقابل 20 نفر رو به گریز ندهد. وقتی که 20 نفر مشرکان را، دشمن را دید، رو به گریز ننهد. سپس الله سبوک کرد، گفت در این حالت شما مقابل 2 نفر جنگ بکنید. اگر از 3-4 نفر باشد می توانید بگریزید و آنها را به فریب بدهید. مجرد گریختن این ترسانچکی می باشد. پیامبر صلی الله علیه و سلم ناترس بودند، جنگاور بودند. صحابگان میگویند که وقتی که جنگ می تثبیت، ما به پس پیامبر پناه می بردیم. مسلمان باید ناترس باشد. این بود کمی درباره گناه کبیره، گریختن از میدان جنگ. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.